سلام و درود دوستای عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه و از این ویدیو لذت ببرید. به یکی از بزرگترین، لوکسترین و کاملترین مرکز خریدهای ایران و تهران اومدم و میخوام اینجا رو توی 2 پارت جدا بهتون معرفی کنم. تو این ویدیو من 6 طبقه رو بهتون نشون میدم که شامل طبقات اول، دوم، سوم، طبقه همکف و طبقات -1 و -2 میشه. امیدوارم تا انتهای ویدیو همراه من باشید و لذت ببرید. اینجا مرکز خرید اوپاله که در شمال غرب تهران و منطقه 2 قرار داره. مرکز خرید اوپال بزرگترین مرکز تجاری، خرید و سرگرمی شمال غرب تهرانه و جزء نقاط دیدنی شهر تهران محسوب میشه. ویژگی ها و امکانات بسیار خوبی هم داره که باعث شده جزء یکی از شلوغ‌ترین مراکز خرید در تهران بشه و بین مردم محبوب باشه. این مرکز خرید 550 واحد تجاری داره و مساحت اون حدود 7216 متر مربع هستش و شامل 14 طبقه روی زمین و 9 طبقه زیر زمین میشه. طراحی خوبی هم داره به طوری که هر طبقه رو برای کالا یا امکانات خاصی اختصاص دادن و نامگذاری کردن. ما الان توی طبقه همکف هستیم که اوپال مد نامگذاری شده. شما میتونید توی این طبقه انواع پوشاک، کیف و کفش، عطر و لوازم آرایشی رو خریداری کنید. یکی از ویژگی‌های خوب این مرکز خرید پارکینگ اون هستش. مرکز خرید اوپال 7 طبقه پارکینگ به مساحت حدود 50,000 متر داره که حدود 1800 خودرو ظرفیت اون هستش. علاوه بر اون پارکینگ ویژه‌ای برای خانم‌های باردار یا خانم‌هایی که کودک خردسال دارن و یا معلولین در نظر گرفته شده که به نظرم ویژگی منحصر به فرد این مرکز خرید بزرگه. مرکز خرید اوپال میتونه یک روز کامل شما و خانواده‌تون رو سرگرم کنه، چون علاوه بر فروشگاه‌ها امکانات تفریحی و سرگرمی فوق‌العاده‌ای هم در خودش داره که در طبقات بالا قرار دارن. امکاناتی مثل رستوران، کافی شاپ، فودکورت، سینما اوپال، بولینگ اوپال و شهربازی اوپال بخشی از اونها هستن که من سعی میکنم بهترین جاها رو بهتون نشون بدم و معرفی کنم.
اینجا طبقه منفی 1 مرکز خرید اوپاله که اوپال هوم نامگذاری شده. همونطور که از اسمش مشخصه و توی تصویر میبینید این طبقه به کالاهای مربوط به خونه اختصاص داره که شامل انواع فرش، لوازم دکوراتیو، انواع ساعت و لوازم روشنایی میشه. من خودم از این طبقه خیلی خوشم اومد، چون به نسبت مرکز خریدای دیگه تنوع محصولات اینجا خیلی بالاتره و اجناس لوکس و زیبایی داره که میتونه محیط خونه رو زیباتر کنه. اینجا هم طبقه منفی 2 مرکز خرید اوپاله که اوپال مارکت نام داره و شامل یه هایپر مارکت بزرگ میشه که 6000 متر مربع مساحت داره. در کنار این هایپر مارکت هم داروخونه، خشکشویی، شیرینی فروشی و فروشگاه مواد غذایی وجود داره که توی تصویر میبینید. فروشگاه‌های نان و شیرینی، زعفران، دمنوش و آب نبات فروشی هم در طبقات فعالیت دارند. اینجا هم طبقه سوم یا اوپال کیدز این مرکز خرید زیباست. اوپال کیدز مخصوص بچه هاست و همونطور که میبینید خیلی شلوغه. این طبقه 2 نیم طبقه هم داره که بهتون حتما نشون میدم. توی این طبقه 700 متر مربع شهر بازی برای کودکان قرار داره و یک شهر مشاغل داره که توی اون انواع بازی‌های فکری، فردی و گروهی رو برای کودکان تعبیه کردن. در اوپال کیدز فروشگاه‌های تخصصی لباس، اسباب بازی، لوازم التحریر و لوازم نوزادی قرار داره که هر کدوم بخشای جذابی دارن. علاوه بر اینها آرایشگاه مخصوص کودکان و اتاق تولد هم وجود داره که محل مناسبی برای برگزاری جشن‌های کودکان است. 2 اتاق تخصصی پدر و کودک و مادر و کودک هم در این طبقه وجود داره تا والدین بتونن در کنار خرید نیازهای کودکشون رو برطرف کنن. کمی جلوتر وارد شهر بازی شادیپال میشیم تا اونجا رو هم تماشا کنید.
برای مسیریابی دقیق این مرکز خرید روی لینک گوگل مپ که تو قسمت دیسکریپشن قرار داره کلیک کنید تا به راحتی به این مرکز خرید زیبا برسید. نزدیکترین ایستگاه مترو هم ایستگاه میدون صنعت که در خط 7 مترو تهران قرار داره. دوستای عزیزم، خوشحالم که همراه من هستید. از کامنت های خوبتون ممنونم و امیدوارم از ویدیوها لذت ببرید. اگه هنوز عضو کانال نشدید لطفاً برای حمایت از من دکمه سابسکرایب رو لمس کنید تا بتونیم با هم به مکانهای تفریحی بیشتری سفر کنیم.